حتما فکر کردی لاتاری برنده شدی. بارون خوشبختی تو داره روی بومی یکی دیگه میباره. ای دل بی خبر، به حرفم گوش کن. اونو فراموش کن. فراموش کردم. ولی تو فراموش نکن که به جای انتخاب شدن تو یه بار اون و یه بار من انتخاب شدم. و میدونی دلیلش چیه؟ زمانی که اون بدی درونت روی صورتت دیده میشه خیلی زشت میشی.